هموطنان عزیز، 30مین سالگرد قتل عام 30,000 گل سرخ آزادی، روز سربلندی قیام کنندگان و هر ایرانی آزاده است که براندازی رژیم ولایت فقیه را اراده کرده است. مجاهدان و مبارزان قتل عام شده در سال 67 سر دارها را از خود بلند کردند تا ملت ایران در یکی از تاریک ترین ادوار تاریخش سربلند بماند. خمینی جلاد می‌خواست از آنها هیچ اثری باقی نماند، نه از مزارشان و نه حتی از نامشان. اما آنها نه فراموش شدند نه خاموش شدند. به عکس از شهرهای بینام و نشان، از ایزه و درود و توی سرگان و بانه تا قهدریجان و کازرون و چاهبهار جوشیدند و قیام ماه دی و جنبش اعتراضی سراسر ایران را شعله ور کردند. این زمزمه نیمه شبان آنهاست که هنوز به گوش میرسد. من مرغ آتشم، میسوزم از شراره این عشق سرکشم. چون سوخت پیکرم، چون شعله های سرکش جانم فرو نشست، آنگاه باز از دل خاکستر بار دیگر تولد من آغاز می شود. بله، ایستادگان بر سر موضع مجاهدین برای آزادی ملت ایران همان استوار کنندگان مرزهای خونین میان شرف و آزادگی با تسلیم و بندگی اند. وجدان ناآرام جامعه ایران و بزرافشان قیام و اعتراض هستند. بله، قیام و جنبشی که امروز در سر تا سر میهن جریان دارد امتداد همان ایستادگی سرخفام است و کانونهای شورشی و پیشگامان جنبش دادخواهی ادامه دهندگان راه همان قهرمانان هستند. هموطنان، دادخواهی شهیدان قتل عام یکی از مهمترین مطالبات سیاسی مردم ایران از رژیم آخوندی است. این دادخواهی امروز تمامیت رژیم را به چالش کشیده است. سردمداران رژیم نه جرأت دارند که از فتوای خمینی برای قتل عام دفاع کنند، نه می توانند از این جنایت بزرگ فاصله بگیرند. به این دلیل که همگی مستقیم یا غیر مستقیم در آن مشارکت داشتند. 30 سال پیش جوشش خون قتل عام شدگان بزرگترین شقه را در رأس رژیم ضد بشری خمینی ایجاد کرد و باعث عزل جانشین او شد. و امروز با وجود گذشت 3 دهه آخوندهای حاکم را به چالش می کشد. آنها همچنان برای محو آثار جنایت‌های خود تقلا می کنند. تخریب مزار فرزندان قتل عام شده مردم خوزستان در اهواز که عفو بین الملل آن را مصداق شکنجه خانواده ها دانسته است، بخشی از سیاست جنایتبار رژیم برای مقابله با دادخواهی شهیدان است. زیر فشار همین کارزار در 1 سال اخیر دست کم 20 تن از مقام‌های ارشد رژیم از جمله خامنه‌ای از این جنایت صریحاً دفاع کردند. این اقرارهای وقیحانه اسناد تازه‌ای درباره جنایت علیه بشریت توسط آخوندهای حاکم است. همین اعتراف‌ها در گزارش دبیرکل ملل متحد و همچنین در گزارش زنده یاد خانم عاصمه جهانگیر، گزارشگر ویژه فقید ملل متحد در مورد حقوق بشر مورد توجه قرار گرفته است. عمده دستاندرکاران این کشتار از هر دو جناح رژیم در بالاترین مناصب حکومت حضور دارند. پست وزارت دادگستری در 30 سال گذشته به استثنای 1 دوره 4 ساله در اختیار اعضای هیئت‌های مرگ بوده و هست. هموطنان عزیز،
به یمن تلاش‌های مقاومت ایران در سال جاری مجلس نمایندگان آمریکا لایحه‌ای رو تصویب کرد که در اون برای نخستین بار قتل عام زندانیان سیاسی ثبت شد و بر لزوم حسابرسی از رژیم تاکید شد. پیش از اون هم در مجلس عوام بریتانیا قطعنامه‌ای درباره قتل عام 67 به ثبت رسید. چنان که مسعود گفته است، محاکمه و مجازات عاملان و آمران قتل عام حق مردم ایران، حق جامعه بشری و حق مجاهدین و خلق آنهاست. یکی از خیانتبارترین مظاهر سیاست مماشات در 3 دهه گذشته چشم فرو بستن بر قتل عام زندانیان سیاسی است که جنایت علیه بشریت و بزرگترین جنایت سیاسی بعد از جنگ جهانی دوم است. شورای امنیت ملل متحد برای جبران این سیاست فاجعه بار باید با ارجاع موضوع به دادگاه جنایی بین المللی ترتیبات محاکمه سران این رژیم و مسئولان این قتل عام را فراهم کند. بار دیگر عموم هموطنان و مشتاقان آزادی را به شرکت فعال در جنبش دادخواهی قتل عام شدگان فرا می‌خوانم. این جنبش ستم دیدگان است. این صدای سرکوب شدگان است. هر کس که در این رژیم طعم زندان و اسارت را چشیده است، هر کس که شلاق خورده است، هر زنی که مورد تعدی و تحقیر قرار گرفته و هر کس که داغدار است، عضوی از این جنبش است. دادخواهی قتل عام شدگان سال 67 امروز بخشی از قیام برای سرنگونی این رژیم است. بی تردید ملت ایران در مبارزه برای سرنگونی رژیم به پیروزی میرسد و سران این رژیم را به خاطر ارتکاب جنایت علیه بشریت به پای میز عدالت خواهد کشاند. آن روز به قطع و یقین فرا میرسد. درود بر سربداران و قهرمانان قتل عام 67 که به این رژیم نگفتند و از همان روز بر تمامیت این رژیم فاسد و ضد بشر مهر باطل و سرنگونی حتمی زدند.